به نام خداوند بخشنده مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت بینندگان محترم، فیصل صدیقی هستم، یک تن از اساتید دیپارتمنت انگلیسی اکادمی معرفت. باز هم خوش آمدید به درس امروزی ما. Lesson 49 Relative Clause with whose. درس امروزی ما در مورد Relative Clause یا قضیه صفتی است که با کلمه whose آغاز میشه و در درس امروزی می آموزیم که Relative Clause که به whose آغاز میشه چی وظیفه داره و چطور استفاده میشه. A relative clause or adjective clause gives information about noun or pronoun in sentence. relative clause که به نام adjective clause نیز یاد میشه در جمله راجع به اسم و یا ضمیر معلومات اضافه ارائه میکنه. مثلا she is a student او یک شاگرد است. her father is a teacher پدر او یک معلم است. she is a student whose father is a teacher او شاگرد است که پدرش معلم است. Ali uses a laptop علی یک لپتاپ استفاده میکنه. Its color is light blue. رنگ لپتاپ آبی روشن است. Ali uses a laptop whose color is light blue. علی لپتاپ را استفاده میکنه که رنگش آبی روشن است. خب دقت کنین که در این جملات whose father is a teacher, whose color is light blue اینها relative clause هستند که راجع به student و لپتاپ صحبت میکنه. خوبی که ما کلمه whose در کدام حالات استفاده میکنیم ایره در درس امروزی میآموزیم. A relative clause. If the second sentence starts with possessive adjective and talks about possession or relationship of a person or thing in first sentence, change it to whose. خب اگر جمله دوم با یکی از صفات ملکی آغاز شود و راجع به ملکیت یا رابطه یک شخص و یا شی صحبت کنه، در این صورت صفت ملکی را حذف میکنیم و به جایش کلمه whose اضافه میکنیم. Possessive adjectives are my, your, our, their, his, her and its. صفات ملکی کلمات هستند که قبل از اسم استفاده میشن و ملکیت اشخاص نشان میده و صرف 7 دانه هستند. my, your, our, their, his, her و its. Put the relative clause directly after noun or pronoun it talks about. relative clause همیشه بعد از اسم استفاده میشه که راجع به او صحبت میکنه. مثلا Ali is a student. علی یک شاگرد است. His marks are always high. نمرات او همیشه بلند است. دقت کنین که جمله دوم با کلمه his آغاز شده که یک possessive adjective است و his marks راجع به student صحبت میکنه. پس به خاطر از اینکه این دو جمله را با هم یک جا بسازیم کلمه his را حذف میکنیم و به جایش whose اضافه میکنیم و جمله تبدیل میشه به Ali is a student whose marks are always high. علی یک شاگرد است که همیشه نمراتش بلند است. در این جمله whose marks are always high relative clause است و راجع به student صحبت میکنه. دقت کنین به مثال های بعدی. She is a doctor. او یک دکتر است. Her patients are female. بیماران او طبقه اناث اند. جمله دوم با کلمه her آغاز شده که یک possessive adjective است و her patients درباره دکتر صحبت میکنه. پس ما کلمه her را حذف میکنیم و به جایش whose اضافه میکنیم و هر دو جمله با هم یک جا میشه. She is a doctor whose patients are female. او یک دکتر است که بیمارانش طبقه اناث اند. در این جمله whose patients are female adjective clause یا relative clause است که راجع به دکتر صحبت میکنه. Ali was the employee. علی یک کارمند بود. His performance was weak. کارکرد او ضعیف بود. جمله دوم با کلمه his آغاز شده که یک possessive adjective است و his performance راجع به employee یا علی صحبت میکنه. پس کلمه his را حذف میکنیم و به جایش whose اضافه میکنیم و هر دو جمله با هم یک جا میشه. Ali was the employee whose performance was weak. علی کارمندی بود که کارکردش ضعیف بود. در این جمله whose performance was weak relative clause است که راجع به employee صحبت میکنه. I am a passenger. ما یک مسافر هستم. My passport is missing. پاسپورت ما گم شده.
در جمله دوم my میبینیم که در ابتدای جمله آمده و یک پوزیتیو ادجکتیو است و my passport راجع به ما یا ای که مسافر هستم صحبت میکنه. پس به خاطر از اینکه این دو جمله را با هم یک جا بسازیم کلمه my را حذف میکنیم و به جایش whose اضافه میکنیم. هر دو جمله با هم یک جا شده و به این شکل تبدیل میشه. I am a passenger whose passport is missing. ما یک مسافر هستم که پاسپورتش گم شده. در این جمله whose passport is missing relative clause است که راجع به passenger یا I صحبت میکنه. دقت کنین به مثال های بعدی. Do you know the doctors؟ آیا شما دکترها را میشناسین؟ Their cars were stolen. موترهایشان به سرقت برده شده. جمله دوم با کلمه their آغاز شده و possessive adjective است و their cars ملکیت دکترها را نشان میده، یعنی راجع به دکترها صحبت میکنه. پس به خاطر از اینکه این دو جمله را با هم یک جا بسازیم their را حذف میکنیم و به جایش کلمه whose اضافه میکنیم و جمله تبدیل میشه به یک جمله. Do you know the doctors whose cars were stolen؟ آیا شما دکترهایی را میشناسین که موترهایشان به سرقت برده شده؟ که در این جمله whose cars were stolen relative clause است که راجع به doctors صحبت میکنه. We study in a class. ما در یک صنف درس میخوانیم. Its door is broken. دروازش شکسته. خب جمله دوم میبینیم که با its شروع شده و این یک possessive adjective است که ملکیت صنف نشان میده، یعنی its door این ملکیت است که مربوط به صنف میشه. به خاطر از اینکه این دو جمله را با هم یک جا بسازیم کلمه its حذف میکنیم و با جایش کلمه whose اضافه میکنیم و هر دو جمله با هم یک جا میشه. We study in a class whose door is broken. ما در یک صنف درس میخوانیم که دروازه شکسته. در این جمله whose door is broken یک adjective clause است که راجع به class صحبت میکنه. The man was sad. آن مرد غمگین بود. His two sons died in accident. دو پسرش در حادثه مردند. جمله دوم با کلمه his آغاز شده که یک possessive adjective است و his two sons ای راجع به رابطه دو پسر با مرد صحبت میکنه. پس به خاطر از اینکه ما این دو جمله را با هم یک جا بسازیم کلمه his را حذف میکنیم و به جایش whose اضافه میکنیم و این دو جمله تبدیل میشه به The man whose two sons died in accident was sad. آن مردی که دو پسرش در حادثه مردن غمگین بود. دقت کنین که whose two sons died in accident relative clause است و ای راجع به the man صحبت میکنه. از همین خاطر ای را مستقیما در وسط جمله بعد از کلمه the man استفاده کرده ایم. The class was making noise. صنف سر و صدا میکرد. Its teacher was absent. استادشان غیر حاضر بود. خب جمله دوم با its آغاز شده و این یک possessive adjective است و its teacher نشان میده که استاد رابطه با صنف داره. پس به خاطر از اینکه این دو جملات با هم یک جا بسازیم its حذف میکنیم و به جایش whose اضافه میکنیم و هر دو جمله با هم یک جا میشه. The class whose teacher was absent was making noise. صنفی که استادش غیر حاضر بود سر و صدا میکرد. در این جمله whose teacher was absent relative clause است که راجع به the class صحبت میکنه. I work for a company. ما در یک شرکت کار میکنم. Its owner is from Canada. مالکش اهل کانادا است. جمله دوم با its آغاز شده و این یک possessive adjective است که ملکیت نشان میده، یعنی its owner رابطه داره با کمپانی. به خاطر از اینکه این جمله را ما با هم یک جا بسازیم کلمه its حذف میشه و به جایش whose اضافه میشه. I work for a company whose owner is from Canada. ما در یک شرکت کار میکنم که مالکش اهل کانادا است. در این جمله whose owner is from Canada relative clause است که راجع به کمپانی صحبت میکنه. Kabul is a city. کابل یک شهر است. Its residents are from different nations. باشندگان آن از ملیت‌های مختلفند. جمله دوم با کلمه its آغاز شده و این یک possessive adjective است. Its residents نشان میده که این باشندگان مربوط شهر میشه. پس به خاطر از اینکه این جمله را ما با هم یک جا بسازیم کلمه its حذف میکنیم و به جایش whose اضافه میکنیم.
Kabul is the city whose residents are from different nations. کابل شهر است که باشندگانش از ملیت‌های مختلفند. در این جمله whose residents are from different nations relative clause است که راجع به کابل یا هم the city صحبت میکنه. سنا won the prize. سنا برنده جایزه شد. Her name was on the top of the list. نام او در صدر جدول بود. دقت کنین جمله دوم ما با کلمه her آغاز شده و ای یک possessive adjective است. Her name که ای اسم مربوط به سنا میشه یعنی ملکیت سنا است. پس به خاطر از اینکه ای دو جمله را با هم یک جا بسازیم کلمه her را حذف میکنیم و به جایش whose استفاده میکنیم. هر دو جمله با هم یک جا شده و به این شکل تبدیل میشه. سنا whose name was on the top of the list won the prize. سنا کسی که نامش در صدر جدول بود برنده جایزه شد. دقت کنین که در این جمله whose name was on the top of the list relative clause است که راجع به سنا صحبت میکنه. از همین خاطر مستقیما بعد از سنا ایره قرار دادیم. We are the sellers. ما فروشنده ها هستیم. Our goods have high quality. اموال یا کالای ما کیفیت بلند داره. جمله دوم با کلمه our آغاز شده که یک possessive adjective است و our goods یعنی اموال ما ای مربوط به فروشنده ها میشه یعنی ملکیتشان است. به خاطر از اینکه ای دو جمله را با هم یک جا بسازیم کلمه our را حذف میکنیم و به جایش whose اضافه میکنیم. We are the sellers whose goods have high quality. ما فروشنده های هستیم که اموالشان کیفیت بلند داره. در این جمله whose goods have high quality relative clause است که راجع به sellers صحبت میکنه. We complained about our teacher. ما از استاد ما شکایت کردیم. Our class was always boring. صنف ما همیشه خسته کن بود. جمله دوم با کلمه our آغاز شده که یک possessive adjective است و our class ای ملکیت ماست راجع به وی صحبت میکنه. پس به خاطر از اینکه ای دو جمله را با هم یک جا بسازیم کلمه our را حذف میکنیم و به جایش whose استفاده میکنیم. We, whose class was always boring, complained about our teacher. ما کسانی که صنفشان همیشه خسته کن بود از استاد ما شکایت کردیم. در این جمله whose class was always boring relative clause است و ای relative clause راجع به وی صحبت میکنه. از همین خاطر مستقیما بعد از کلمه وی ایره قرار دادیم. Vocabulary others whose color light blue high patient, female, performance, employee, passenger, passport, missing, stolen, broken, door, accident, sun, noise, owner, prize, top, seller, good, quality.
listen to, and read the story silently. There was a child whose name was Terry. He lived in America. His father, whose name was David, died when he was very young. At his father's demise, he faced many problems. He left his primary school, whose fee was very high, because he couldn't afford it. He had great love and passion for education. He wanted to be the owner of successful business whose all branches are active, but it was impossible because of his poor conditions. Nevertheless, he didn't lose hope. He decided to join military school whose fee was cheap. With the strength of his hard work, he became an officer in the army. Having experienced many difficulties and hardships in life, he decided that no children would be deprived of education. At the age of 56, he met a boy whose name was Clark. He was a little boy whose interest in running and climbing really appealed to Terry, but the boy had no parents, so Terry adopted him and made him an officer in army. Now read the story.